40 ستون که تو بینی در اصفهان یکتاست، چو اصفهان ز هنر یکه بود و بی همتاست. میان باغ بزرگی 40 ستون آنجاست، که از گذشته ما گوید و چنان دریاست. کشیده تا به فلک سر هر آن درخت به باغ، ز عمر چون که درازش به ما کند ابلاغ. تناورند و تنومند و همچنان برپا، که در دیار سپاهون شدند پابرجا. همی به ثبت جهانی رسیده این بستان، ز 9 باغ بزرگ است و این چنین به جهان. اگر که 20 ستون دارد و چنان بینی، در آب حوض مقابل 40 از آن بینی. 40 شود ز ستون اصل و عکس آن در آب، چنان که اصل و تصاویر آن بود یک قاب. به کاخ شاه نشینش نگر پر از هنر است، چو نقش بر در و دیوار آن چنان گهر است. به نقره کاری و آیینه های آن بنگر، که گویدت ز صفاهان و از هنر چه خبر. ز خاتم آنچه که بینی در این سرای عجیب، نگنجدش به تفکر نمایدش چه غریب. ز مینیاتور و گچ کاریش شوی مبهوت، چه عمرهای گرانی در آن شده فرتوت. ز کنده کاری و کاشی پر از هنر بینی، در این زمینه هنر را چه پرثمر بینی. یگانه باشد و تک این بنا ز نقاشی، که نقش بسته به دیوار و هم که هر کاشی. ز قدمتش چو گذشته است 500 سالی، کسی که دید شود غرق آن هنر حالی. هر آنچه بینی از این طاق و گنبد مینا، تو را به عشق و جنون می کشد چه بی پروا. بنای کاخ رسیده است چون به ثبت جهان، به قدمت و هنرش نیست جای شک و گمان. ز کاخ و کوشک چه گویم کز این بنای بزرگ، تو نصف آن همه بینی در این بهشت سترگ. دو پوش آن که نبینی به پشت بام و تک است، بنای آن ز هنرهای نادر فلک است. 4 گوشه 2 پوش است و پر ز هر اسرار، که عشق در هنر اینجا کند تو را بیدار. یکی درخت تنومند و طول آن 30 متر، نوشتند که بر آن ز یادگاری و شعر، کند تحمل وزن 2 پوش را آری، که قرنها بگذشت و کند چنین کار. چهار اتاق 4 گوشه به زیر 2 پوش، که هر اتاق متعلق به همسری فردوش. 4 همسر شه بودند و شهبانو، که همرهان شهنشاه بودند با او.
تمام کاخ و دو پوشش ز جنس چوب چنار، ستون و سقف و کف آن بود همه الوار. ز دوره صفویه است باغ و کاخ در آن، که گشته اوج هنرها در آن همی پنهان. چو دامن و دل البرز ما پر از گهر است، به قلب آن که سپاهان بود پر از هنر است.